با سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز. امید است که صحتتان و جانتان خوب باشد و روزگار و کامتان باشد. دوستای عزیز، در ادامه سلسله دروس اکسل در درس امروز بر شما آموزش میدیم که شما چطوری بتونید در اکسل اینجا آوردین درجه. امروز بر اساس برنامه اکسل ما گروپ بندی نماییم. طوری که واقفین در نمرات مکتب به خاطر کامیاب بودن لیول یا سطح تعیین شده که سطح کمترین سطح که اینا باید و میزان اول میزان فیصدی هست که میزان فیصدی باید از بین 0 تا 100 باشد. کامیاب ها با انسان های گفته میشه در این بخش که یا با آدم های گفته میشه که پایین ترین نمرش یا فیصدیش 50 باشه و بالاترینش 100 باشه. ناکام ها کسانی هستند که کمترین نمرش 0 ببخشید کمترین فیصدیشون حد اوسط نمراتشان 0 و بالاترینش 49 باشه. اینا کسانی هستند که ناکام. به خاطر که به گروه بندی بکنیم که کدام گروه ناکام هست، کدام گروه مثلا بیاید گروه الف، گروه ب، گروه جیم، گروه دال. پس ادامه ویدیو رو با ما ببینید باشید. دوستا به خاطر حل مجموعه نمرات که چند نمره برده نوشته کنید که مساوی میشه به سم قوس باز خانه تفسیر تا خانه کیمیا انتخاب قوس بسته انتر دبل کلیک کنید، مجموعه نمرات جمع میشه. به خاطر اینکه حد اوسط نمرات را ما بیم پیدا بکنیم نوشته کنید که مساوی میشه به AVE average قوس باز خانه تفسیر انتخاب تا خانه کیمیا قوس بسته انتر فیصدی نمرات یا حد اوسط نمرات بر ما پیدا میشه. در قسمت گروه بندی طور هست دوستا که سایز زیر کلام کنم یک مقدار. خب طوری هست که ما اگر بخوایم که حد اوسط نمرات پیدا بکنیم دوستا و ببخشید گروه بندی بکنیم، ما اول باید یک شرطی را اینجا بگذاریم مساوی میشه به ایف قوس باز اگر حد اوسط نمرات ما که خانه حد اوسط نمرات بزرگ و مساوی از 90 باشه، اینا در گروه الف هستند یا گروه درس خانه. دوم ایف اگر اینجا ذکر شده خانه پی 8 یعنی خانه حد ستون هشتم بخش پی ستون پی و سطر هشتم. دوباره نشون کنیم پی 8 امو فرمولا بزرگ و مساوی از 75 باشه یعنی خود 75 شامل شود. باز این آدم ها در گروه ب خب بکام شدن دبل کتشن ای فکر دوباره تکرار کنیم قافیه را پی 8 بزرگ و مساوی از مثلا 60 باشه یا آدم ها در گروه چی میره علی ب جیم ای وگر اگر امو پی 8 بزرگ و مساوی از 50 باشه یعنی خود 50 هم شامل شود یاد ما نوشته شود گروه دال. در غیر صورت اگر نمره ما پایین تر از 50 بود نوشته شود که ناکام. کتشن بسته قوس را تا زمانی بسته کنید که رنگ قوس دوستا سیاه شد. انتر را بزنید، دبل کلیک کنید، اتوماتیک درجه بندی انجام میشه. ببینید این نفر که به نام علی محمد امیدی است این میگیم 100 99 98 88 100 100 100 و 99 99. ببینید اتوماتیک خود سیستم شناسایی میکند که کسایی که بالاتر از 90 باشه در گروه الف است، کسایی که بالاتر از 75 باشه گروه ب است، کسایی که بالاتر از مثلا 50 باشه گروه جیم هست، گروه 60 باشه گروه جیم هست و گروه دال کسانی بود که بالاتر از بین 50 تا 60 سرحدش تعیین شده بود. خب ببینیم یک نفر
تنظیم کنیم که از بین سرحدش بین 50 فیصدیش یا 55 باشه یا 56 باشه. 56 خب 56 57 58 59 60 61 62 بریم که 50 اتوماتیک در گروه جیم رفت و یک ایرم بین 52 در گروه دال خودش به صورت اتوماتیک تعیین میشه. این بود از درس امروز. امیدوارم که مورد پسندتان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر، بدرود.